سلام به شما دوستای عزیزم، من ساسان هستم. امروز قراره توی این ویدیو در مورد یکی از پرکاربردترین و هوشمندترین ابزارهای کنترل دمای خونه با هم صحبت کنیم. ترموستات هوشمند. خیلی وقتا شده یا از سر کار یا حتی از سفر برمیگردید متوجه میشید که دمای خونه یا خیلی رفته پایین یا خیلی رفته بالا، گرم خونه. این ویدیو دقیقاً برای شماست. ترموستات‌های هوشمند میتونه به شما کمک کنه هم آسایش و راحتیتون رو ببره بالاتر و هم که توی مصرف انرژیتون خیلی بتونید صرفه جویی کنید. اگه میخواید ببینید که چجور میشه توی هزینه‌هاتون صرفه جویی کنید، مصرف انرژیتون رو بهینه کنید، تا آخر این ویدیو حتما همراه من باشید. حالا اصلا ترموستات هوشمند چی هست و چه تفاوتی با نسخه های معمولیش داره؟ برخلاف نسخه های معمولی یا همون قدیمی که فقط میشه دما رو توی یک سطح نگه داشت، با ترموستات هوشمند میشه دما رو بر اساس ساعت، روزهای هفته و حتی حضور شما توی خونه یا حتی تغییرات ناگهانی آب و هوا میشه دما رو تنظیم کرد. این به این معناست که وقتی شما حتی خونه هم نیستید دیگه سیستم گرمایشیتون نیاز نیست به حالت غیر ضروری کار بکنه. یکی از ویژگی‌های مهم ترموستات‌های هوشمند زمانبندی دما هستش. مثلا شما میتونید صبح روی دمای 21 درجه تنظیم کنید، وقتی که به سمت محل کارتون میرید دما کاهش پیدا کنه و وقتی هم که میخواید به سمت خونه برگردید دوباره خونه رو براتون گرمترش کنه. همین کار شما میتونید برای تمام روزهای هفته برنامه‌ریزی کنید. اگه خونه نیستید و یادتون رفته ترموستات کم کنید هیچ مشکلی نیستش. با اپلیکیشن موبایل از هر جایی میتونید دمای خونه‌تون رو تنظیم کنید. حتی اگه توی سفر هم هستید میتونید این کار رو انجام بدید. ترموستات‌های هوشمند میتونن رفتارهای شما رو یاد بگیرن. یعنی اگه هر روز ساعت 6 عصر برمیگردین خونه، این سیستم خودش رو تنظیم میکنه که دما رو قبل از ورود شما بالا ببره. بعضی مدل ها هم به سنسور حضور مجهز هستن، یعنی اگه توی خونه باشین دما رو روی مقدار مناسب نگه میدارن و اگه کسی هم نباشه انرژی رو ذخیره میکنه. یکی دیگه از ویژگی‌های مهم گزارش مصرف انرژی هستش. یعنی دقیقاً میتونید ببینید چقدر انرژی مصرف شده و کجاها میتونید صرفه جویی کنید. اگه قبض‌های گرمایش و سرمایش براتون زیاد میاد، این قابلیت خیلی میتونه بهتون کمک کنه. یکی از بهترین قابلیت‌های این دستگاه حالت سفر هستش. فرض کنید 2 هفته توی سفر هستین و نمیخواین وقتی نیستین انرژی بیخود مصرف بشه. با این قابلیت سیستم دما رو روی یه سطح حداقل تنظیم میکنه که خونه یخ نزنه یا بیش از حد گرم نشه، ولی درست قبل از برگشت شما دوباره به دمای ایدئال برمیگرده. خب دوستان، همونجور که دیدید ترموستات هوشمند نه تنها توی آسایش و راحتی به ما کمک میکنه، بلکه توی صرفه‌جویی توی مصرف انرژی هم خیلی موثره. حالا شما به من بگید تجربه توی این مدل ترموستاتایی که گفتم دارید یا نه؟ نظراتتون رو بر من کامنت کنید. لایک فراموش نشه لطفاً. کانال رو منم سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید.